کسایی که خیلی بخوان ماجراجویی بکنن این انداکت جالبیه. اینجا رو ببین چی درست کردن، تراکتوری که میتونی با ویلچر برید. این دیگه خیلی خفنه. دو چرخه چه باله. من تا حالا همچین دو چرخه ای ندیده بودم. این تخت واسه بچه‌هاییه که معلولیت دارن و اینا رو شیشه‌ای گذاشتن که بچه بتونه بیرون رو ببینه. خیلی جالبه. این دوشکاش هم اکثرا مموری فومه. اینا هم سگای کمکی هم میبینی؟ برای کسایی که کمبینا هستن یا جورای بعضی وقتا نابینا یا بعضی وقتا کسایی که خیلی محدودیت جسمی حرکتی زیاد دارن. از این دستگاه این دستگاهیه که باش میتونید بشینید روی اینجا و این بلند میکنه و میتونید وایسی. خیلی جالبه. پاها بسته میشه و خیلی خفنه. چیزای خیلی زیاده. چیزای خیلی زیاد و عجیب غریبی من اینجا دیدم که با من تا حالا ندیده بودم. اینجا بیشتر برای کسایی که نابینا یا کمبینا هستنه. رمپ و ایناست.
اینجا دیگه برای مخصوص نابینایان می‌بینید از اینا هم گذاشتن که افراد بتونن راهشون رو پیدا کنن. خیلی خوبه و همه چی فکر کردم. این ساگر رو می‌بینید گوگلیه. واقعا من نمیدونم چیه ولی یه سوال شاید بتونم بپرسم. این دستگاه رو اینا به کیبورد برای کامپیوتره که وصل میشه به همه کامپیوترها. اینا نسل‌های قدیمش بوده ولی اینا جدید اومده و قیمتش هم میگه که تقریبا 3 تا 4 هزار یوروه. البته اینجا بیمه پرداخت میکنه ولی اگه کسی بخواد بخره این مبلغ خیلی گرونه. بیشتر برای اعصاب. اینا هم تجهیزاتیه که برای کسایی که خیلی عملکرد خوبی روی انگشتشون ندارن. موس و یه کیبورد و این چه جالبه کیبورده. درست به این شکل همه کنار هم جالبه. این سیستمیه که میتونید باش بشینید. بشینن زمین. جالب. اینا بیشتر این قسمت برای کلا کسایی که بخوان جابجا بشن و اینا مثلا برن روی تخت دستگاه ها بیشتر برای اوناست. اینا هم که کاورایی که برای ویلچریا. آخ من وقتی که
بیرون تیراندازی میکردم، هوا خیلی سرد بود، از اینا لازم داشتم. میبینی چجوریه، چقدر باحاله. برداشتم کیسه خواب و یه طرفشو قیچی کردم دوختم. بعد خیلی سخت بود البته، کنار زیپ میخورد، ولی این خیلی راحته. اصلا کلا طراحی شده برای کسی که رو ویلچرن. الان داره میگه 21% تخفیف گذاشته، 90 خورده یورو شده 70 خورده یورو، 75 یورو. ولی چیز خوبیه، اونم هیتر داره، می‌بینی؟ این سیستم گرمایشی هم داره، خیلی چیز باحالیه. کلا برای جایی که هوا خیلی سرده خوبه دیگه. این دوستیش هم بردارم، چیز باحالیه. عجب طراحی خفنی داره. این برای کسایی که خیلی دیگه معلولیتشون شدیده، این سیستم رو گذاشتن که با انگشت تاچ میشه و حالا هر چیزی که باشه، اگر نیاز به کمک داشته باشه، بخواد بازی بکنه، هر چیزی اینجا که قسمت ویلچره. اینا خیلی خوبه، اینا خیلی کامپکته، خیلی جمع و جور و نقلیه، خیلی خوبه. این چرخ‌ها یه جوریه که وقتی که پوش میزنی، مثلا یه دونه که پوش بزنی انگار 10 بار پوش زدی. یه سیستمی داره که این میچرخه و خیلی جالبه برای کسایی که خیلی ضعیفن انگشتا و دستاش. خیلی عالی. البته این یه سیستمی داره که به اینجا وصل میشه، جویستیکش در واقع باعث میشه که این چرخه بچرخه، انگار که یه ویلچر برقی داره. خیلی جالبه. ولی اون مدلش هم هستش که به حالت دستیه، یعنی باید پوش بزنی که بره، ولی بهت کمک میکنه دیگه. خیلی جالبه. یه برند دیگه است که هند بایک درست می‌کنه. طراحیش خیلی قشنگ نیست، مخصوصا برای باتریش. طراحیش خیلی قوی، ولی معلومه یه چیز خیلی قوی و جونداریه. اینا مثلا برای آفرود، این لاستیکش که جوریه. این هم باز دوباره یه سیستم دیگه است برای کسایی که بخوان حتی غذا بخورن با این سیستم. جالبه، میتونه غذا رو بذاره توی دهن. همش با ربات داره کار میکنه.
امیدوارم تو دنیا یه جایی ما برسیم که واقعا اصلا نیازی به این دستگاه ها نباشه، یعنی درمان باشه برای هر کسی که هر محدودیت جسمی حرکتی داره. واقعا سخت. اینا خیلی باحاله، اینجوری پوش میزنی با اون دستگیره ها، اینجوری جلو عقب میکنی، یعنی پایین بالا میکنی و این حرکت میکنی. بیشتر واسه ورزشه، بیشتر برای مثلا لذت بردنه دیگه. جالبه این سیستم. اینا بیشتر برای مناسب سازی و اینجور داستان هست. این دستگیره ها رو میذارم برای بغل حمام و توالت، که برای توالت که این برای کنار توالت اونم که روشویی و متحرکه اینجوری جانب. اینا خیلی باحاله، اینا رو میزنی اگر مثلا یک کسی که پاهاش ضعیف باشه بلند میشه و میتونی کمک بگیری. اینا هم که اتومات دیگه، اینجوری دکمه رو میزنی و با آب میزنه میشوره و خشک میکنه و اتو میکشه و همه کاری میکنه دیگه. خیلی خوبه اینجوری با این دستگاه کار میکنه. این برای فکر کنم دیگه این همون ویلچر هست، میدونی؟ با اون ریموته میزنی سرعتش هم حتی میتونید تغییر بدی. ترمز هم داره و خیلی باحاله، خیلی چیز باحالیه. اینم برای آفروده. اینام برای آفروده، خیلی خفنه. جالبه. که سیستم های آسانسورهای کوچولویی که داخل خونه نصب میشه. ببینیم عکسشو. برای کسایی که خیلی بخوان ماجراجویی بکنن این اندروید چیز جالبیه. Je bent de QR-code aan het scannen. Ja, ik zal nog een keer terugkomen. Ik zal nog een keer terugkomen. Dankjewel. این همونه که گفتم با دست میزنی، یه دونه پوش میزنی قشنگ چند متر میبرتت جلو. اوکی، نکسس هم خیلی جالبه. اینجا رو ببین چی درست کردن.
تراکتوری که میتونی با ویلچر برید. این دیگه خیلی خفنه. خیلی چیز جالبیه، من تا حالا ندیده بودم. اینا ببین به چی فکر کردن، یعنی اصلا آدم بعضی وقتا میمونه. خیلی خفنه. برای کسایی که ورزش‌های آبی بخوان انجام بدن یه سری مناسب سازی‌هایی انجام خیلی جالبه. اینجاست. جالبه. به همه چی واقعا اینا به همه چی دیگه فکر کردن، یعنی هر کاری که یه آدم سالمی که بتونه راه بره بتونه انجام بده، اینا هم دارن یه کاری میکنن که ماهایی هم که محدودیت جسمی حرکتی داریم راحت و مستقل بتونیم اون کار رو انجام بدیم و اون تجربه رو داشته باشیم تو زندگی. خیلی جالب. برای نلاتون و اینجور داستان هاست مدل های مختلف اونجا گذاشتن داره بهشون نشون میده. داره قشنگ به توضیح میده چیزی باز میشه میاد بیرون مورد استفاده قرار میگیره. جالبه این. هی. اون اهرمه رو فشار میدی حرکت میکنه. جالبه. اینجا سنگای درمانی میفروشن، چیزایی که جنبه درمانی داره. حالا من نمیدونم واقعا داره یا نداره. اینجا چیزایی نوشته و یه سری سنگای مگنتیک پاور نوشته. جالبه. قیمتاش هم ببینیم چنده. 55 یورو، 65 یورو، 59 یورو. به این شکل باز میشه. قیمتش چنده این؟ 45 یورو. به نظرتون میارزه این قیمت 45 یورو؟ قیافاش ظاهرش بد نیست ولی به نظر من نکنم بیارزه. می‌بینید چجوریه؟ یه سری تست هم داره. جالبه. این سیستمش روی گلوبولای قرمز کار میکنه و باعث میشه که کلاً خواب بهتری داشته باشی. خیلی تاثیرات خیلی خوبی رو بدن داره. یعنی باید حداقل 8 ساعت در طول روز از این استفاده بکنید. دستبنده حالت مغناطیسی داره، حالت آهنربایی داره و چیز جالبی به نظر میاد و میگه که
کلا روی مکانیسم بدن خیلی تاثیر خوبی میذاره. جالب بود برای من. اینجا برای مناسب سازی آشپزخونه هایی که برای افراد دارای معلولیت خیلی جالبه. اینا اتوماته ها، اینا میتونه ارتفاعش بره بالا بیاد پایین. خیلی جالبه. اینم همینطور جایی که دارن آشپزی میکنن. این برای کسایی که خیلی محدودیت شدید دارن از لحاظ جسمی و حرکتی. خیلی سیستم پیچیده و خفنی داره. کوشال برند محبوب من. این همون سیستمیه که گفتم اینجوری یه دونه پوش میزنی بهتون کمک میکنه. تقریبا فکر کنم 4-5 یورو هم پولشه که باتری شارژ میشه. این حالت سیلیکونی داره، میبینی؟ این یه حالت سیلیکونی داره میفته روی این دستگیره و باعث میشه که گریپ بهتری داشته باشه. برای کسایی که انگشتاشون خیلی خوب کار نمیکنه یا آسیب نخاعی گردنی دارن، این گریپ ها خیلی عالی میتونه باشه، خیلی مناسب میتونه باشه. خیلی اینجا آدم حس خوبی پیدا میکنه. کسایی که مثل شرایط جسمانی خودش، شبیه به خودش یا مدل‌های مختلف، کسایی که محدودیت جسمی حرکتی داره رو توی این فضای اینجوری میبینه، حس خوبی داره. اینم از هموناست که حالت ربات داره و میره بالا میاد پایین. داره دستگیرش اونجوری میاد پایین. حالت انگار میز میشه. ببین حالا مثلا کسی که محدودیت جسمی حرکتی داره، اون سیستم رو براش تربیه کردن که بتونه عکس بگیره. اینجا بر اساس نوع محدودیت جسمی حرکتی شما براتون تجهیزاتتون رو کاملا سفارشی سازی میکنن. یعنی اون سیستم، اون تشکیلات فقط برای شما ساخته شده. خیلی خوبه. امیدوارم که این امکانات توی ایران هم باشه و برای کسایی که محدودیت جسمی حرکتی دارن شرایط جوری باشه که بتونن استفاده بکنن و با کمترین میزان در واقع سختی و مشکل بتونن ادامه زندگیشون رو داشته باشن. اینم برند خوبیه. اینا بیشتر ورزشی تولید میکنن. RGK. به نظر من از لحاظ طراحی خیلی ضعیفه، ولی معلومه یه ویلچر خیلی محکم و جونداریه. طراحی کوشال به نظر من بهتره. اینم یه مدل دیگه است.
این دو چرخ ها همشون باتری داره، حالت هیبرید داره دیگه، زیاد نیاز نیستش که فشار بیارید موقع پا زدن. اینجوریه. مثلا کسی یه فرد دارای معلولیت رو داشته باشه اینجا میتونه بشونه و پا بزنه. اینم باز یه مدل دیگه است که دوتایی کنار هم دیگه.